با کجا آشنا؟ من به درون، تو به بیمارخانه. دهان رو کشا. برادر با آتش بازی داری؟ احمق، من خودی آتشم، حتی آتش جهنم. حاضر مرا به نزد راهبری احمقت میبری. تستر. آها، ما مهمان داریم. این باز از کجا پیدا شد؟ یا اینکه فهمید است که نجیب را تیغ زده ایم؟ احتیاط باش. التماس آقای مجید، این برای نجیب سردار. این هم بس است این هم. آقای بس است. التماس مصلحت میکنیم. التماس نتوانیم مصلحت کنیم. التماس التماس مصلحت؟ حتی نفس هم نمیگیری فرخ. به چشمانم نگاه کن فرخ. پیش از مردن به چشمان قاتلت نظر کن. تو چقدر حیوانی. از سردارم چی میخواستی؟ مرد میبودی با من یک به یک میبرآمدی، لیکن تو جسارتی مردی هم نداری. به فکرم خطاگیر رخ داده است. با پای تو خار خلط هم از ما میبینی. دیگر از کی هم بینم؟ رفیقان یک دقیقه ایستید. آرام. تو لاشخور گپ نزن، نوبتی تو هم میآید. آرام. دستانت رو بردار. نه جنبید. در جایت ایستید. دستانت رو بردار، نباشد معاینت رو به 4 طرف پاش میدیم. اول من. سرکمیسر، از درون آواز میآید. زود. پلیس، سلاحیتان را بردارید. بچه ها، شما از اینجا براید. من تا این حرامی ها را نکشم نمیبرایم. میمیرند یا میمیرم، به من فرقی ندارد. جورا جون، ترکی خالی کردی محو میگردیم. به خاطر سردار سلاحت رو فرار. از اینجا روید. التماس، به تو به هیچ کجا نمیرویم. گوش کنید، یکی سلاح را پرتاید برآمده روید. شکایت هم نمی کنیم. این حادثه بی‌معنی را فراموش می کنیم. جورا جون، التماس سلاحت رو پرتا. اکنون کار از کار گذشته است، نمی شود. جورا جون، یا از اینجا زنده میبرایم و یا جسدهایمون رو از اینجا میبرند. قرار است دوست. سردارتان را مثل غیربالی که نکردن. چی خیل آدم هستی؟ کنی پر را بینیم چی قدر مرد هستی؟ اقلا شما خاموش استید. چی گپ در اینجا؟ تو در اینجا چی کار میکنی؟ برای فرخ مژده آوردم. چی بوده است؟ نجیب سردار را از جراحی برآوردند. زنده مانده است. زنده است؟ جورا جان خوش خبر رو شنیدی؟ لیکن بیهوش است. هیچ گپ نه، آن هم میگذرد. جورا جان، سلاحت رو در غلافش انداز. من از این نجیب سردار میرویم. اگر این کارت رو فهمد خیلی هم غمگین میگردد. حالا همه به امید ما است. گوش کن فرخ. ملخک یک بار میجهد، 2 بار میجهد، آخر به دست میافتد و تمام عمر عذاب میکشد. تو هم راست میگویی یگیت. تا امروز با تو ملایم رفتار میکردم، اما از این پس روزی شناسوی همان را روزی ماتم بین المللی اعلان میکنی و چنان دردهای روبرویت میکنم که خیال کرده نمیتوانی. این دیوانه را گرفته زود دفع شوید. میبینم که آواز کبوتر هم برآمد، مثل بلبل به خواندن در آمد. از ترس قریب بود که همه جا را تر میکردی. بیا برای جورا جون.